با سلام، یک دوره کاملی داریم برای اتوماسیون سورای 2 توی یوتیوب. به این صورت که شما یک کلید واژه رو میدید AI ایجنت تبدیل به پرامپت کاملش میکنید و ارسال میشه به سمت سرور سورا 2 و ویدیو نهاییش توی یوتیوب خودتون آپلود میشه. تمام ابزارهایی که آموزش میدیم همه رایگان هستند و نیاز به هیچ هزینه‌ای نخواهید داشت. آموزش کاملش رو گام به گام تا آخر خواهم داد، از 0 تا 100. Okay, boys, here we go. Screwball in the side pocket. بسیار خوب دوستان، ما از ابتدا میخوام شروع بکنم برای ساخت ویدیو سازی و پرامپت سازی که از ابتدا شروع کنیم با هم دیگه بریم جلو تا برسیم مرحله آخر. پس گام به گام با من بیان جلو. ورک فلو جدیدی من اینجا میسازم به اسم سورای 2. خب این فضای ورک اسپیس منه. من میخوام گام به گام برم جلو. در نظر داشته باشید من این پروژه رو به دو قسمت قرار تقسیم بکنم. یک قسمت اینه که قرار پرامپت سازی انجام بشه با استفاده از ایجنت هوش مصنوعی، یعنی ما نیاز داریم به یک پرامپت آماده ای از یه دونه از ویدیوهای سورا 2. پس یک قسمت شد ساختن پرامپت یا پرامپت سازی با استفاده از ایجنت هوش مصنوعی و قسمت دوم شد ارسال پرامپت به سمت سرور سورا 2 و نهایتا آپلودش توی یوتیوب. این سورا 2 هست که میبینید. حالا یه دونه از الگوها، یه تمپلیت، یه دونه پرامپتش رو انتخاب میکنیم و کپی میکنیم که از اون استفاده کنیم از این به بعد. پس ما یک الگویی به عنوان پرامپت اگر داشته باشیم خیلی بهتره. توی یک مرحله پرامپت رو میسازیم کامل با استفاده از جمینای و توی گام بعدی وارد پروسه API گرفتن از سورا 2 میشه و ساخت ویدیو. همچنین ویدیو که ساخته شد اینجا البته یک ویتی باید قرار بگیره، برای که فراموش نکنم اینجا ویت رو میذارم. این ویت چیه جریانش؟ قرار یک مدت زمانی بهش زمان بدیم که اون ویدیو ساخته بشه. بعد اون ویدیو که ساخته شد یک آیدی اینجا بهمون میده. اون آیدی رو میایم پیگیری میکنیم، میبینیم آیا ساخته شده یا نه. اگر ساخته شده باشه اینجا ویدیو رو فراخوانی میکنیم، دانلودش میکنیم، دیگه میره توی پروسه آپلود کردن توی یوتیوب. بسیار نمیخوام خیلی جیجتون کنم، برای همین بریم سریع برای شروع کار. اصلا کار سختی نیست به نسبت پروژه‌های قبلی که انجام دادیم با انیتین. خیلی کار ساده‌ایه. خب من یه چیزایی استفاده میکنم که خیلی هم ساده نباشه. میخوام یه مقداری متفاوت باشه با کار قبلی که با المان‌های مختلف انیتین هم آشنا بشید. بنابراین اینجا سرچ میکنم فرم. انیتین فرم رو بزنید، قسمت triggers one new انیتین form event این رو کلیک کنید. این چه؟ یک فرم خالی هست توی انیتین، ولی خب خیلی قشنگ و زیباتره به نسبت ادیت فیلد که بخوام بهش پارامتر رو بدم. این چه کاربردی برای ما داره؟ این کاربرد رو برامون داره که بخوایم یک موضوعی رو بهش بدیم که در راستای همون بره برای ساخت پرامپتش. یک کلید واژه‌ای بهش بدیم، بگیم در مورد این برو موضوع بساز برای سوره 2. با این کاری نداشته باشید. تایتل رو میذارم اوکی. حالا فارسی انگلیسی هر جور که راحته. این دیسکریپشن هم احتیاجی نداره. اد فرم المنت رو کلیک کنید، اینجا یک نیمی بهش بدید. فقط میخوام یک کلید واژه ازش بگیرم. خب یعنی هم متغیره توی برنامه نویسی، چیز خاصی. خب من یک موضوع خاصی رو انتخاب کردم که فکر کردم شاید مناسب باشه. حالا بهتون میگم چیه. خب بس من انتخاب کردم پرامپت میخوام بهش بدم. این رو میزنم، به اینجا سیوش کنیم. حالا بازش کنیم ببینیم چی هستن. یک فرم، فقط یک چیز خاصی نیست. بله این فرم باز شد، خیلی زیباتره به نسبت ادیت فیلد. خب یک موضوعی بهش میدم. من متناسب به کاری که میخوام بکنم باید اسم غذا بهش بدم به عنوان موضوع. خب من این رو پیست میکنم. اسم یک نوع غذای ژاپنی هست، یک نوع استیک. بعد سابمیت رو میزنم. خب این سبز که شد یعنی اوکی. بعد میتونم ببندمش.
این فرم آماده است، به اضافه رو میزنم، بریم سراغ ایجنت. AI ایجنت رو کلیک میکنم. خب AI ایجنت این رو بذارید فعلا خالی، دست بهش نمیزنیم. این به اضافه رو میزنیم و مدل رو انتخاب بکنیم. گوگل جمنای چت مدل انتخاب کنید. اینم باز کاری نداریم. خب این رو باز میکنم الان. به همین ترتیب با من بیاد جلو که گیج نشید، یه وقت دچار مشکل هم نشید. require specific output format رو میزنم. این که ثبت شد باز میام بیرون. خب حالا این چیه؟ این ایجنته که ایجنت هوش مصنوعیه و مسیر کاری من رو داره مشخص میکنه به عنوان منیجر هوش مصنوعی. این هم خب مدل هوش مصنوعیه، یعنی از این داره استفاده میکنه برای هوش مصنوعی. طبیعتا چیزی که اضافه کردم چی بود؟ اوتپوت پارسر، یعنی من تعیین میکنم که خروجی تو چه چیزی باید باشه. هوش مصنوعی هر چیزی ممکنه توی خروجی بهم بده، تکست بده، جیسون بده، استرینگ بده یا هر چیز دیگه ای. دارم بهش میگم تو این فرمت برام تولید بکن موضوع تو. چرا تو این فرمت؟ چون مناسب باشه برای سورادو. من جیسون میخوام، جیسون خوبی میخوام، با اون تمپلیتی که میخوام برام بسازه، نمیتونه هر چیزی باشه. به خاطر همین این گزینه رو اضافه کردم. حالا به اضافه رو من میزنم اینجا روی گزینه سوم Structure Output Parser کلیک میکنم. اینجا یک فرمت دیفالتی داره، حالا اینم نه. روی Define Using JSON شما کلیک کنید و اینجا هم یک محتوایی داره که فعلا باش کاری نداریم. بعد از سه تا گزینه ما اینجا اضافه کردیم که فعلا چیکاری باش انجام ندادیم. حالا من میرم توی محیط دیگه، توضیحات دیگه بهتون میدم و بعد اون رو میاریم داخل این. سیو رو بزنیم تو اینجا. من میام یک موضوع، یک ویدیویی انتخاب کردم. حالا اینه ویدیو اینه. سگی در حال آشپزی کردن و پرامپت اینو دارم. پرامپت ساخت این موضوع رو دارم که یعنی این پرامپت رو بدم این رو برام میسه. حالا این برای چی بهتون توضیح دادم؟ به خاطر اینکه یه پرامپت مشخصی از یک ویدیو رو شما فرض میکنیم که داشته باشید یا از یک جای گرفته باشید، میخواید اون شکلی ویدیو براتون بسازه. پرامپت من اینه. حالا من تو چند مرحله دادم چت جی پی تی که کاستومایزش کرده. اوکی، ما یه یوزر پرامپتی داریم، یعنی یه پرامپتی هست که یوزر میده که هوش مصنوعی باهاش ویدیو رو بسازه. این اصطلاحات باش آشنا باشید که برای یه پروژه های دیگه هم بهش احتیاج خواهید داشت، مخصوصا توی انیتن. میدونم سیستم پرامپت دارید، میتونید بهش توضیح بدید، میتونید توضیح هم ندید، حالا واجب نیست حتما. اما من ترجیح دادم توضیح بدم که خیلی بهتر عمل بکنه برام. سیستم پرامپت یعنی چی؟ یعنی شما دارید از دید یک رئیس به هوش مصنوعی دستور میدید، میگید این شکلی به کاربر پاسخ بده. یعنی یک نظارتی داره روی هوش مصنوعی که به این شکل پاسخ بده به کاربر. اوکی، یعنی این همیشه ثابت فیکسه، اما یوزر پرامپت دیگه تغییر میکنه. پرامپتی هست که کاربر هر دفعه ممکن هر چیز متفاوتی بده. این رو حالا واجب نیست بدید، ولی خب من نوشتم اینجا که کامل تر باشه. بعد یک استراکچر اوتپوت پارسر هم گزینه‌ای بود که ما اضافه کرده بودیم که خروجیمون اون چیزی باشه که میخوایم. اینم با چت جی پی تی متناسب با موضوع خودم در آوردم و گفتم یه چیزی برام پیدا بکن. این رو پیدا کرده و بهم داده. کل اون چیزایی که دارم اینجا استفاده میکنم و پیست کردم اینجا. سیوش میکنم توی، حالا یه کانالی هم داریم احتمالاً شاید خبر ندارید. من اینو میذارم اینجا براتون به اسم prompt sora2.txt. اگر به دردتون خورد از این استفاده بکنید. همین الان آپلودش میکنم که فراموشم نکنم. آیدی کانالمونم اینه، میتونید برید داخلش و این فایل رو دانلود بکنید. حالا البته من میگم نیازی نیست، ولی اگر خواستید میتونید اونجا ازش استفاده بکنید. من اینو باز میکنم. ما از این فعلا الان یوزر پرامپتش رو میخوام. فقط یک نکته ای توی این پرامپت هست، اونم اینه که این چیه که من گذاشتم. این کلید واژه‌ای هست که توی فرم من دادم به هوش مصنوعی، دادم به ایجنت. AI ایجنت رو من باز میکنم. بزنید روی define below. طبق الگویی هست که همیشه استفاده میکنیم. این نوشته prompt user message، یعنی پرامپتی هست که از طرف یوزر قراره به هوش مصنوعی داده بشه. همینی که اونجا بود پیستش میکنم اینجا و میایم بالا. توی قسمت قبلیاتون هست که دیگه فرم من نوشتم و موضوعش قرار گرفت داخل کلید واژه پرامپت. اسم غذایی که بهش دادم اینجا هست.
همون استیکی بود که معرفیش کرده بودم. اوکی، حالا این رو جایگزین بکنم با میذارمش اینجا، رفت آخر قرار گرفت، کنترل ایکس میزنه، پرامپته بره جای اون قسمت خالی قرار بگیره. این بازش بکنید اینجا، قشنگ دیگه ببینید چه اتفاقی داره میفته. تو همین جای خالی اسم غذا رو پیست میکنم که از اینجا گرفت، جیسون پرامپت، که توی اون چیزی که توی خروجی داریم این. اوکی، خب این تا اینجا داریمش. حالا یه پرامپت سیستمی هم میخوام بهش بدم. اد آپشن رو کلیک بکنید، سیستم مسیج رو که بزنید، اینجا به هوش مصنوعی گفته تو یک دستیار هوش مصنوعی هستی. حالا همینم کافی هست، ولی خب من باز ترجیح دادم از یک الگوی بهتری پیروی بکنم که اینجا نوشتم سیستم پرامپت از اینجا تا این قسمت، کنترل سی میزنم، بیایم اینجا پیستش کنیم که چهار مشکل نشه. خب الان AI ایجنت من تکمیل شد، با این دیگه کاری نداریم. بریم توی مدل جمنای. اینجا مداده رو بزنید. خب اول بیایم روی این. حالا من چون API بهش دادم به خاطرم create new credential رو بزنید. اینجا میتونید API بهش بدید. API از کجا بیارید؟ برید توی AI Studio رو که باز کردیم، توی get API key کلیک کنید. اینجا create API key رو بزنید، یک API بهتون میده. حالا من این میزان API گرفتم. خب اون کلیدش رو فقط کپی کنید، بعد بیاید اینجا، بیاید اینجا پیستش کنید که اوکی باشه. که لازم رو من میزنم، ولی خب من دیگه API دارم، از اون استفاده نمیکنم. مدلم اینجا میتونید هر چیزی بذارید. من رو همون دیفالتش راحت ترم که جمنای 2.5 فلش. من از این استفاده میکنم و مشکلی هم تا حالا نداشتم. خب حالا بریم سراغ Structure Output Parser. این رو باز کنید. این رو گذاشتیم Define Using JSON Schema. اون فایل TXT رو باز میکنم. اینم از ChatGPT گرفتم، اون چیز عجیب غریبی نیست. حالا شما هم متناسب با اون پرامپتی که دارید میتونید بدید ChatGPT بگین Structure Output Parser رو به هم بده. اون چیزی که داد اینجا پیستش کنید، حالا تفاوتی نمیکنه. این صرفا به این خاطره که پرامپتمون قوی تر باشه و توی تولید ویدیو به مشکلی بر نخوریم توسط سورادو. اینجا پیستش کردم و اینجا همه رو دارمش. سیوش میکنم. بریم برای تست AI Agent کلیکش کنیم ببینیم آیا مشکلی نداشته باشیم. بسیار خب، این کامل انجام شد و الان میتونیم ازش استفاده بکنیم. یه خروجی بهم داده از همین پرامپت، با توجه به اسم غذایی که انتخاب کردم پرامپتو میسازه دیگه. این شد گام اول کار ما. حالا بریم برای ارسال این به دم سورادو. بسیار خب، بیاید توی مرورگرتون سایتی که بهتون میدم اسم کی AI، این رو باز کنید. این سایت برای سورادو یک مقدار کردیت رایگان بهتون میده. خوبیش اینه که واترمارک هم نداره. یه مقدار کردیت بهتون میده که چند تا ویدیو رو تست بکنید باهاش. البته برای کار حرفه‌ای ناچارید که بالاخره یه اکانت، یه هزینه پرداخت کنید به دلاری که بتونید مقدار بیشتری ویدیو درست بکنید اگه کار حرفه‌ای مد نظرتون هست. اما یک مقدار کردیت بهمون میده که میتونیم فعلا تستش بکنیم ببینیم جواب کارمون رو میده یا نه. بعد به نسبت پلتفرم‌های دیگه کی API یا کی AI خیلی قیمتش مناسب تر هست برای خرید API. میتونید از این استفاده بکنید و هیچ مشکلی هم نداشته باشید. شما اول اینجا لاگین بزنید که وارد سایت بشید و بتونید ثبت نام رو انجام بدید. بعد از اینکه حالا ثبت نام رو انجام دادید، البته من یه نکته هم اینجا بهتون بگم، این برای ثبت نامش، حالا درسته با ایمیل میتونید ثبت نام بکنید، اما برای تایید اینکه شما انسانید و ربات نیستید خیلی اذیت میکنه. یعنی انقدر آزاردهنده است. شاید من 10 بار تست کردم، به من اجازه ورود نمیداد، از بس که این ربات نمای، این سیستم تشخیص ربات اذیت میکنه و بهت اجازه ورود نمیده. حالا اینو بدونید در کل اگر به مشکل برخوردید که از دلایلش اینه. چند بار امتحان بکنید. با بعد از اینکه این اتفاق افتاد و حالا به سلامتی وارد این سایت شدید، لاگین کردید، برید قسمت سورادو ممکنه چند تا چیز مختلف داشته باشه. سورادو تیست تو ویدیو رو من میخوام، چند تا گزینه داره. مدل‌های دیگه هم در ضمن داره، و اوتیری واند و اوتیری، خیلی مدل‌های دیگه هم داره، میتونید از اونها استفاده بکنید که من فعلا سورادو برام جذابتر خواهد بود. طبق این مسیری که میگم حالا با من بیاد جلو که به مشکلی بر نخورید. بیایم قسمت API Create Task.
کریت تاسک رو اینجا قرار بدید. البته این ویدیو خارجی من چند تا دیدم که متوجه شدم مسیر رو باید بیایم، یعنی چیز خیلی عجیب غریبی نیست. بیایم پایین و اینجا ریکوست اگزمپل رو اینجا داریم. خب روی قسمت CURL، روی این قسمت این کدها رو باید کپی کنید. از این طریق کپیش که کردید بیایید داخل initn به اضافه رو اینجا بزنید و روی HTTP ریکوست کلیک کنید. برای که کارمون راحت تر باشه، راحت ترین گزینه اینه. روی ایمپورت CURL بزنید و اینجا همون چیزی که کپی کردید رو پیست کنید و ایمپورت رو اینجا کلیک کنید تا خودش یه کامل همه مسیراشو بره. فقط تنها نکته که وجود داره اینجا کلید API از همین سایت میخواد. کلید API رو از کجا بگیریم؟ حالا بیایم قسمت API مارکت. خب API مارکت که اومدید، اول میریم تو قسمت بیلینگ. این محدوده استفاده منه، من 80 کردیت الان دارم. خب به صورت فری به همتون میده. نمیدونم، فکر کنم 3-4 تا بتونید باش درست کنید یا 2 تا یا 3 تا ویدیو بتونید باش درست کنید با سورادو. بعد قیمتاش هم این شکلیه که $5 1000 کردیت بهتون میده، $50 10,000 تا و الی آخر. اگر خواستید بگیرید که میتونید از سایت واسطه استفاده بکنید برای خرید. این بگذاریم 80 کردیت که بهم داده، میخوام از این استفاده بکنم. بریم توی API کی و اینجا یه API من دارم، این رو کپیش میکنم، به صورت دیفالت بهم داده. بریم توی initn این رو پیستش کنیم. خب اینجا اوکی شد. خب حالا بریم اینجا یه پرامپتی این خودش به صورت دیفالت داده. این پرامپت رو من نمیخوام، من پرامپت ساختم دیگه با کلی مشقت. این قسمت پرامپتش رو اینجا پاک میکنم. خب قسمت پرامپت الان خالیه، درسته؟ اوکی. توی اوتپوت قسمت قبلی من الان پرامپت تکست دارم، کل اوتپوت رو میدم بهش. حالا ببینم دوچار مشکل نشه. اومد بازم آخرش قرار گرفت. کنترل ایکس رو بزنید اینجا، بیایید تو پرامپت این قسمت دابل کوتیشن کنترل وی بزنید و کل پرامپتتون الان اینجا قرار گرفت. خب حالا اینم بد نیست، متوجه بشین که چه اتفاقی داره میفته. مدلش سورادو تکست و ویدیو هست. کالبکش هم چیزی هست که خودش انتخاب کرده. اینپوتش پرامپتی هست که الان بهش دادید. اسپکت ریتیو یعنی اون سایزه چجوری میخواد باشه، سایز ویدیو، سایز یوتیوب لندسکیپ. حالت اون یکیش هم هست که اندازه ریلز اینستاگرامه. من اجازه بدید اونم بهتون بگم که اگر خواستید بهش بدید دچار مشکل نشه. اینجا پورتریت هم دارید، میشه اندازه همون سایز ریلز اینستاگرام. میتونید اگه میخواد توی اینستاگرام استفاده بکنید از اون استفاده کنید. این کلید واژه‌شو بذارید پورتریت، این اولیه. حالا من لندسکیپ گذاشتم. یه گزینه دیگه هم داره به اسم فریمز. 10 ثانیه 10 داره و 15. 10 به معنای 10 ثانیه هست اون ویدیو که بخواد براتون بسازه، 15 به معنای 15 ثانیه ویدیو هست. بعد اینپوت ریموو واترمارک رو داره یا همون جیسونه که میتونید ترو بزنید یا فالس بزنید. ترو که بزنید این واترمارک براتون نداره و این خیلی خوبه دیگه، بدون واترمارک داره بهتون میده. که من ترو گذاشتم. حالا بذارید کاری کنیم، من میذارمش فالس. الان واترمارک برام مهم نیست، میخوام مصرف کردیتم کمتر باشه. میذارمش فالس با امید اینکه مصرفش کمتر باشه. اینجا هست. این رو فالس انتخاب میکنم و این تقریبا تکمیل شد. اوکی. این رو سیو کنید. خب این درخواست رو میده از طریق کلید API به key.ai که اینم میده به سورادو که ویدیو براتون بسازه. یه مدت زمانی طول میکشه. بسیار خوب. یه به اضافه رو اینجا من کلیک میکنم، روی ویت بزنید. یه اختلاف زمانی نیاز هست تا اون پروسه طی بشه. 200 ثانیه 300 ثانیه چیزی که من شنیدم زمان نیاز هست. حالا من میذارم روی 200 که بتونه بدون مشکل این اتفاق بیفته. 200 ثانیه پس طول میکشه این پروسش طی بشه. واحدش هم که اینجا نوشته سکند یعنی
همون ثانی هست، دقیقه و ساعت و این چیزها هم داره. این رو میذارم اجرا بشه. خب یه به اضافه دیگه هم اینجا کلیک بکنم، مجدد HTTP رو میزنم. حالا اون درخواست رو دادم برای اینکه ویدیو رو بسازه. حالا برم پاسخشم یه چیزی مثل کد رهگیری بهم میده که بعد از اینکه ساخته شد از اون کد رهگیری استفاده بکنم و اون ویدیویی که ساخته شده رو دانلود بکنم. برای همین مجدد HTTP رو اینجا کلیک میکنم و بریم توی اون قسمت قبلی که اینجا وارد شدیم. روی کریت تاسک بود، الان کوئری تاسک میخوام. همین پارت اول اجازه بدید، آره همین پارت اول این رو کپیش کنید. این برای دریافت نتیجه کار ما هست. من اینجا پیستش میکنم، ایمپورت رو کلیک میکنم، کلید API رو مجدد از من دو تا چیز از من میخواد. یکی تاسک هست که همون کد رهگیری هست که بهتون گفتم، الان بهتون میگم چجوری واردش کنید. بدونم کلید API هست که ازم میخواد. مجدد اینو کپیش میکنم کلید API رو، بیایم اینجا پیست. این از کلید API. خب سیو رو میزنم. یه سری تغییراتی ما بهش دادیم، از جمله اینکه باید جنریک کردنشال تایپ باشه و اینم روی هدر آت باشه و اینم وقتی که باید توکن برقرار بکنه با اون API که اونجا گرفتیم. برای همین create new باید بزنیم و حالا من یک بار دیگه. خب اسم این باید، خب اسمش باید این باشه. در واقع من اینجا کپی میکنم که دچار اشتباه نشم. این کلید واژه‌شه، از این استفاده کنید اینجا که اتصالش رو بتونه برقرار بکنه. این روی اکسپرشن بزنید و اینجا هم حالا مجدد بیرر یا برر یا هم چیزی، بعد توکن. من توکن مجدد کپی میکنم، توکن خودمه و اینجا خب می نویسم چی؟ برر و جام کلید API رو بهش میدم. حالا من چون یه بار ساختم دیگه این کار رو نمیکنم و سیوش بکنید. دقیقاً اسپلش رو درست رعایت کرده باشید که دچار مشکل نشید. خب اتصالش که برقرار شد، این سن هدر رو باید غیر فعالش کنید. فکر کنم حالت اولیش اینه که فعاله، این غیر فعال، این غیر فعال. سند بادی هم که همون دیتایی هست که رو ارسال میکنه باید فعال باشه. این تنظیمات رو رعایت بکنید که دچار مشکل نشید. بعد که اکزیکیوت بزنید فرایندتون میره برای اجرا شدن و یک تسک آیدی بهتون میده. ما با این تسک آیدی کار داریم. اوکی. بعد از اون دیگه میره توی فرایند ویت و مدت زمانی که طول میکشه که این ویدیو ساخته بشه. حالا اینم که انجام شد، بعد از اون دیگه باید یه مدت زمانی که گذشت، یعنی قاعدتا 200 ثانیه گذشته و ما میتونیم اینجا دیتاشو بگیریم. حالا من میرم روی این قسمت بیلینگ رو اگر بزنم یا روی لایکس. آره من 2 تا ویدیو ساختم، حالا چون دوبار ران کردم احتمالاً به این خاطره. ریزالت شده این. من یه چیز دیگه ساختم، نمیدونم حالا کجای کارم ایراد داشته که اتفاق دیگه افتاده. میره توی فرآیند رانینگ یه مدت زمانی طول میکشه. این هم اگر نگاه کنید 137 ثانیه طول کشیده تا ساخته شده و احتمالاً 3-4 دقیقه 2 دقیقه طول بکشه. اونم انجام که شد میتونیم بریم سراغ خروجیش ببینیم چه اتفاقی افتاده. این باز پرامپت احتمالاً ایراداتی داشته، چون اون چیزی که من می‌خواستم چیز دیگه بود کلا. حالا شما یه مدت چند باری که روش تست بکنید و اوکی که شد میتونید دیگه بیارید تو فرآیند برنامه نویسی. حالا برای من یه خورده باز، چون الان که دارم ضبط میکنم همزمان این دیتا ها رو دارم تست میکنم، قبلش تست نکرده بودم که مطمئن بشم حتما درسته. ولی خب پرامپت اصلیش مطمئن بودم درسته، باید درست میشد و اون اتفاق میفته. حالا بگذاریم، مهم فرآیندشه و اون چیزی هست که ما به انتها برسونیمش. اول مطمئن بشم ببینم حالا اگر اجرا شد که ما توی رانینگه.
زمانی که تموم شد اونجا میرم ادامه. خب این حالت ساکسس قرار گرفت و به خوبی انجام شد. حالا بریم اونجا. این رو من میزنم تا یه اشتباهی که من داشتم اینه که ما تسک آیدی رو باید بهش بدیم. تسک آیدی رو اینجا من پاک میکنم. تسک آیدی رو بیارید اینجا و توکن هم نمیدونم، حالا توکن قبلی هست، مجدد اصلاحش میکنم که مطمئن باشم درسته. حتما بله. بریم اینم اکزیکیوت میشه یا نه. بازم مشکل داره احتمالاً. مشکلش باز مثل حالت قبل باید جنریک، این حواستون باشه رو حالت جنریک باید باشه. اینم روی هدر و اینم که روی همون چیزی که من قبلا ست کرده بودم. این سند هدر رو غیر فعال کنید چون ممکنه دچار مشکل بشه. حالا بریم ببینیم باز درست یا نه. بله میبینید که کد 200 که میده یعنی همه چی با موفقیت انجام شده و میتونید ازش استفاده بکنید. توی خروجی اونم یه دونه فایل mp4 داریم که احتمالا فایل نهاییش باید باشه دیگه قاعدتا. بسیار خوب. خب حالا یه نکته وجود داره. الان ما توی خروجیمون اینو داریم. من این رو کامل میخوام کپیش کنم. خب یه نکته‌ای که وجود داره این کلاً قابل قبول نیست. URLش یه چیزای اضافی داره. برای اینکه درست بشه میام بیرون. اول که کپیش کردم به اضافه رو میزنم و روی کد کلیک میکنم. کد جاوا اسکریپت بهش بدیم برای تنظیم سازی این قضیه. اوکی. خب برای اینکه بتونم کد نویسیش کنم میرم توی چت جی پی تی، اینو باز میکنم، اینو بیارم پایین که کامل ببینید. خب اینجا کد رو پیست میکنم. خب بهش گفتم که چی؟ گفتم این اون چیزی که کپی کرده بودم اینجا پیستش کردم. گفتم یه کد جاوا اسکریپت بنویس که بتونه URLش رو از این استخراج بکنه. بهش گفتم توی init این بخش کد که دیگه مطمئن باشیم کار رو بهتر انجام میده و درست‌تر بره برامون انجام بده. خب این کد رو بهمون داد. الان این رو من کپی میکنم. بریم اونجا. خب اینجا پیستش میکنم ببینیم چه جوریه. تنها نکته‌ای که وجود داره اینه که باید این پارامتر رو به عنوان ورودی بهش باید بدم قاعدتا. بزنم اکزیکیوت بزنیم این اتفاق میفته یا نه. آها بله، کدی که داد URL رو تو خروجی بهمون داده. الان میتونیم ازش استفاده بکنیم. توی گام بعدی باید بریم دیگه آپلود کنیم یوتیوب رو. من اینجا کپیش میکنم که یک مقداری کارون سریعتر انجام بشه. کنترل وی رو میزنم و این رو میرسونیم به این آپلود. خب حالا شما که میخواید بزنید روی یوتیوب که اینجا سرچ کنیم یوتیوب آپلود ویدیو که کلیک کنید دوتا هست. حالا نمیدونم تفاوتشون دقیقاً چیه. این آپدیت آپلود ویدیو رو که بزنید اینجا دارینش و میتونید یه دسترسی باید بگیرید از سایت گوگل کلاود. خب حالا دسترسیش هم باید بهتون بگم. البته توی ویدیوهای قبلی که در رابطه با آپلود اتوماسیون یوتیوب کار کردیم در رابطه با قضیه هم صحبت کردیم، ولی خب یه توضیح خیلی سریع بهتون میدم که چجوری میتونید این دسترسی رو بگیرید. خب اینجا یه تایتلی میخواد بهش بدم. بگیم چی؟ مثلا AI ویدیو، حالا هر چیزی مهم نیست. ناحیه یا لوکیشن رو بزنید روی یونایتد استیت آف امریکا و کاتگوری مهم نیست. این از ما یک دیتایی میخواد. یه مرحله هم البته بود من فراموش کردم. ما مجددا باید HTTP رو بزنیم. HTTP request برای اینکه اون URL باید دانلود بشه دیگه. به هر حال این رو همون get باشه، فقط URL رو بذاریم اینجا. اینکه اکزیکیوت بشه فایلش دانلود میشه دیگه. به هر حال اینجا خواهیم داشته. خب اینجا الان فایل رو داریم به عنوان دیتا. اوکی، حالا دیتا رو دیگه میدونیم به یوتیوب.
اینجا دیتا از ما میخواد که اینجا این دیتا رو بهش میدید. میتونید اینجا ویوش هم ببینید. چیز طبیعت شد. البته واترمارک هم که من خودم گفتم باشه، حالا میخواستم کردیت کمتر مصرف بکنه، اشکال نداره. خب این ویدیو رو داره. حالا بریم برای آپلود کردنش. اول آپلود رو میگم، بعد بریم برای اینکه چجوری این دسترسی رو با گوگل کلاود بررسی بکنیم و انجام بدیم. خب اکزیکیوت رو بزنیم ببینیم چه اتفاقی میفته. همه چی باید اوکی شده باشه. دیسکریپشن اینجا میتونید بهش بدید، پابلیک استیت هم بهش بدید که بلافاصله بره توی حالت انتشار پابلیک و انتشار عمومی. و این هم اد آپشن که بزنید این گزینه هم میتونید اضافه بکنید که self declared made for kids و این رو حالت آف باد قرار بگیره، یعنی مخصوص کودکان نیست این ویدیوه. و برای اینکه در جا انتشار پیدا بکنه. اوکی. بعد اینجا هم به من یک کدی داده که میگه آپدیت شده و این هم کد نهاییش اینه. حالا من برم توی این فرآیندش تا آخر رفتیم دیگه، پس یعنی اتفاقی که میخواستیم الان اینجا به مقداری زوم اوتش کنم که ببینید چه اتفاقی در کل افتاده و کل این رو ما داشته باشیمش. من سیو رو میزنم تا مشکلی برامون ایجاد نشه و داشته باشیمش. بسیار خوب. بریم ببینیم واقعا آپلود شده یا نه. خب بیایم اینجا. بله میبینید که AI ویدیو هم چیزی هست که ما الان گذاشتیمش. حالا اینم قبلا یه چیز دیگه هم گذاشته بودم. بریم بازش کنیم ببینیم چه جوریه. بله این آپلود شد توی یوتیوب و میتونید قشنگ ازش استفاده کنید. دیسکریپشن بذارید، هشتگ بذارید، هر چیزی خواستید میتونید اینجا براش تعیین بکنید و امیدوارم موفق باشید. یک نکته دیگه فکر نمی کنم وجود داشته باشه. طبق این مراحل دقیق با من بیاد جلو تا همین اتفاقی که میخوایم رقم بخوره. بنابراین کلا حالا من جنبندی هم بکنم. اتفاقی که افتاد اینه: ما یه فرم ساختیم. این فرم موضوع ویدیومون میتونیم بهش بدیم. حالا یک مقدار روی پرامپتا کار بکنیم. پرامپتی که بهش دادم طبق اون اصول انجام نشده بود. حالا من فرصت ندارم دیگه کاستومایزش کنم و عوضش بکنم. این رو دیگه خودتون هر جور خواستید میتونید بهش بدید و بگید که این تمپلیت رو براتون درست بکنه. مثلا گربه های دیدید داره یه کارهایی انجام میده، ویدیوش وایرال شده تو یوتیوب، میتونید اونها رو راحت بسازید و موضوعش رو میتونید هر دفعه اینجا تغییر بدید. حالا این میتونه وصل باشه به یک چیزی توی تلگرام که شما توی تلگرام این درخواست رو بهش بدید، این موضوع رو اونجا بهش بدید و اینجا ارسال بشه اینجا و فرایند آپلودش هم طی بشه. حالا توی یک جلسه انشاءالله در رابطه با تلگرام هم صحبت خواهیم کرد. یه بات تلگرام بسازیم، یه سری اتوماسیون ها رو اون بهمون کمک بکنه که سریعتر و بهتر انجام بشه. بسیار خوب دوستان، یک نکته ای از کل مراحل جا مونده تو اینجا. اینم بهتون میگم که ویدیو کامل باشه و شما نیاز به ویدیو دیگه ای نداشته باشید. البته توی جلسه برای آپلود ویدیو یوتیوب این توضیح رو دادم، ولی بازم میدم برای کسایی که اون ویدیو رو ندیدن. یک نکته ای که فقط داریم اینجا برای اتصالش به یوتیوب نیاز به، همونجور که گفتیم، نیاز به اکانت گوگل کلاود داریم. نیاز به اکانتش نه، نیاز به یک توکنی داریم توی گوگل کلاود. خب من روی کرییت نیو میزنم، فرآیندش رو بهتون نشون میدم چه شکلیه و دیگه من سیوش رو نمیزنم. خب یک کلاینت آیدی میخواد، یه دونم کلاینت سیکرت میخواد از شما. این دوتا رو باید برید توی سایت گوگل کلاود روی قسمت یوتیوبش و این هم باید بهش بدید، بگید میخوام به این وصلش کنم، به این پروژه میخوام وصلش کنم، به این هاست میخوام وصلش کنم. اوکی. حالا بریم توی گوگل کلاود. خب گوگل کانسول کلاود میخوایم. گوگل کلاود کانسول میخوام دقیقاً بریم همون جایی که باید API ازش بگیریم. خب این صفحه رو برامون باز میکنه. البته من لاگین شدم، ولی یه صفحه‌ای توی گوگل کلاود داره که برای تنظیم یه سری API ها شما نیاز به تایید حساب بانکی دارید. وارد اون مرحله نباید بشید چون حساب بانکی نمیتونید بهش معرفی کنید توی ایران. بنابراین حواستون باشه به این نکته. بعد از لاگین کردن بیایم اینجا یوتیوب رو سرچ کنیم. یوتیوب دیتا API ورژن 3. اینجا یه گزینه داره به اسم Enable. اون رو Enable رو کلیک کنید تا API Enable
بنویسه و یه تیک سبز اینجا بخوره. من روی منیج میزنم. خب این صفحه برای من باز میشه. حالا تو این صفحه چیکار میتونم بکنم؟ یک کد API باید ازش بگیرم دیگه. خب اینجا روی credentials کلیک کنید تا این صفحه براتون باز میشه. این لیستی هست از کلیدهای API که من تا الان گرفتم. اینجا روی create باید بزنید. حالا اینکه کدومشو باید بزنید، OS client ID باید بزنید. خب حالا این صفحه براتون باز میشه، میگه برای کجا میخواید بزنید وب اپلیکیشن، یه اسمی هم براش انتخاب کنید. اد URL میخواد از من، URL پایینی رو بهش میدم، همون آدرس لوکال هاست منه. این رو کپی کنید، بزنید روش کپی میشه، اینجا پیست کنید و خب این میتونه کرییت کنید. الان کرییت بزنید و اجازه بدید که مراحلش انجام بشه. خب الان ساخت. الان یک کلاینت آیدی دارم اینجا، کلاینت سیکرت دارم اینجا، میتونم کپیش کنم. میتونم کلاینت آیدی دارم اینجا، میتونم کپیش کنم اونجا پیستش کنم. روی دانلود جیسون بزنید که این حالا بعد از اوکی که بزنید کل این صفحه دیگه دسترسی بهش ندارید. تو فایلی که باز میشه همین دیتا ها رو توش دارید، میتونید ازش استفاده کنید هر موقع خواستید. کلاینت آیدی اینجا هست که میتونید بردارید کپیش کنید و کلاینت سیکرت هم اینجا هست، میتونید از این هم استفاده کنید. بعد از یه مدتی این کد ها ممکنه خطا بهتون بگیره و بگه اکسپایر شده. همین مراحل با من بیایید تا مجدد این کار رو بتونید انجام بدین و این و این توکن رو ازش دریافت کنید. پس مشکلی تا اینجا نخواهیم داشت. بسیار خوب. فعلا یه نکته دیگه که فقط میمونه، حالا بعد از این کلید API، برای بحث دسترسی هست به ایمیل خودتون، چون باید دسترسی به ایمیلتون هم بهش بدید. اگر دسترسی نداشته باشید بهتون اجازه ورود نمیده. من روی دیتا اکسس میزنم. خب روی ادینس بزنید اینجا و بیاید قسمت پایین. اینجا اد یوزر که بزنید ایمیلی بهش میدید. اینجا دسترسی رو برای خودتون با همون ایمیلی که دارید ایجاد میکنید، با همون ایمیلی که به انتون متصل شدید از اون استفاده کنید. این اگر انجام ندید دسترسی رو به هیچ وجه براتون با یوتیوب برقرار نمیکنه، حواستون باشه. خب بعد از اینکه این دوتا رو که وارد کردید بعد دسترسی به ایمیل رو بهش میدید و تکمیل میکنید. حالا اجازه بدید پس حالا که کاری کردیم تا انتها بریم جلو. کلاینت سیکرت رو کپی پیست و کلاینت آیدی هم از اینجا کپی میکنیم و پیستش میکنیم. خب الان این دوتا انجام شده به درستی. حالا ساین این باید بزنید با گوگل. الان وصل میشه به ایمیل خودتون، بعد با ایمیل میخواد دسترسی رو بهش بدید. من همین ایمیلی که اونجا بهش دسترسی دادم اینجا متصلش میکنم. حالا این دوتا چیه؟ این دوتا اسم کانال های یوتیوبتونه. اون که به صورت پیشفرض به اسم ایمیلتون ذخیره شده همون رو بزنید دیگه، همون کانالی که میخواید رو اینجا بهش میدید. من روش کلیک میکنم تا بیاد. کانتینیو مجوز رو ازتون میگیره تا مطمئن بشه مشکل برای ارتباط نداشته باشید. کانتینیو. خب کانکتید سکسسفول که نشون داد یعنی با موفقیت این اتصالات برقرار شده. میاید بیرون دیگه هیچ مشکل اینجا نخواهید داشت. به همین شکل هیچ نکته‌ای باقی نمیمونه. باز اگر نکته‌ای بود در خدمتتون هستم، توی کامنت ها بگید حتما. همین، موفق و پیروز باشید.